اللهم صل علی محمد و آل محمد. السلام علیکم. इस वक्त जरी का दरवाज़ा खोला गया है जी और मुतवल्ली शरिया है और मोमिनीन को ये तौफीक नसीब हो रही है कि अंदर जाकर जरी की ज़ियारत कर रहे हैं। ज़रा अंदर से भी दिखा दीजिए जरी को। ये असल जरी है। محمدی های صلوات حسون السلام آقا بفهمید بفهم لا هلا ما في مجال. از شوق علی سفره به اندازه یک شب انداخت به شکرانه نوری که رسیده کاشانه اهل دل و میخانه اصلی دنیا و سماوات و عوالم روشن زودتر اگر تخلیه کنند بقیه خوش او گل شده در شهر مدینه به چه گلی چشم و دلت فاطمه روشن لبخند نشسته به لب حضرت ساقی مرضی دلش وا شده از دیدن دختر تا آمده لبریز شده چشمه تسلیم کامل شده یا الله آقای دور میدن آقای زری هم به جان زینب باز شد داخل زری هستیم جاتون خالیه برادر زینب خداحافظ ای برادر زینب خون الزام در برابر زینب به خون غلطان در زینب نایب السیاره همتون هستیم در زری رو باز کردن کنار حرم عمه جان امام زمان حضرت زینب نگاه کنید داخل زری عمه جان زینب نایب السیاره همتون خدا جاتون در برابر زینب به خون غلطان در برابر دلم بربودی میان مقتل چراغ سجود حسین جان آبروی یارم
حسین جان عمه جان یا زینب خانم جان ایام بستری شدن مادرتونه. زینب جان 4 سال بیشتر نداشتید چادر یتیمی سر کردید. خانم جان قربونتون برم. داخل ذریح عمه جانم زینب نایب الزیاره همه خادم حرم علی ابن موسی رضا. این پر همون پریه که حرم علی ابن موسی رضا و ذریح مطهر رو باهاش غبارروبی میکنن آوردن داخل ذریح عمه رو غبارروبی کنن. یا عقیلة العرب یا زینب نایب الزیاره همه تون داخل ذریح عمه جان. یا